هیچ کدومشون مانع نشدن مامان. فرهان گفت که اونی که بخواد بره نمیشه جلوشو گرفت. کسی با زنش اینطوری حرف میزنه؟ آخه تو گذاشتی کار به اینجا بکشه، وگرنه من همه چی رو درست میکردم. تو وقتی اون زن توی اون خونه باشه هیچی درست نمیشه. دختر هر چیزی راه و روش خودشو داره. میخوای ازش خلاص بشی؟ به خاطر تو میخواستم اونو عروسم بکنم. مامان شما چتون شده؟ من چرا اومدم این وسط؟ شما میخواین تنها پسرتون با دختری ازدواج کنه که 24 ساعتی گریه میکنه؟ الان داری عیبشو میبینی؟ قبلا که واسه خوشگلش کشته مرده بودی. بحثش فرق میکنه، اما من نمیتونم ازدواج کنم. و در ضمن مامان منو تهدید نکن، من شما رو میشناسم. میخواین با کی ازدواج کنم؟ دارین آینده‌مو نابود میکنین. واقعا؟ آینده تو چیه؟ که با دوستات ول بچرخی؟ یا از خواهرت پول بگیری بری خوشگذرونی کنی؟ مگه نمیبینی این بیچاره چطور داره گریه میکنه؟ مامان اصلا گریه نمیکنه، بلکه داره فیلم بازی میکنه. من شما دوتا رو خوب میشناسم، دست رو احساسات من نذارین. من گولتون رو نمیخورم. اگه حمایت مالی بشم اون وقت میتونم بهش فکر کنم. تو چی میخوای؟ حداقل اونقدر پول باشه که من یه کار کاسبی برای خودم راه بندازم و یه ماشین جدید بخرم. وای خدا، چطور دهنتو باز میکنی؟ از خواهرت همچین چیزی میخوای؟ بی حیا، تو خجالت نمیکشی؟ تارا خودش گنج طلاست. با ازدواج کردن با اون هیچ ضرری نمی‌کنی. پول بیمه آرمان و سهمش از دارایی همشونو میتونی به دست بیاری. با ازدواج کردن با اون زندگیت عوض میشه داداشم. بهش فکر کن. اگه اینطوری باشه پس فکرامو میکنم و خبر میدم.